ای غنچه خندیده نوروز مبارک باد. ای چشمه جوشیده نوروز مبارک باد. ای کمدل ترسیده از عشق فرو بگذار. ای عاشق شوریده نوروز مبارک باد. ای شاخه خشکیده امسال تو نشکفتی. ای پنبه بالیده نوروز مبارک باد. ای یاری علم دیده امسال کجا رفتی. ای یاری پسندیده نوروز مبارک باد. ای حسن برازیده نوروز مبارک باد. ای جان و دل و دیده نوروز مبارک باد. نوروز بزرگترین جشن ملی نیاگان ما به حساب رفته دارای تاریخ هزار ساله ها می باشد. در تاریخ فرهنگ مردم ایرانی تبار هیچ یک عنعنه و رسم و آیین چون جشن حجازتپی و فرخنده نوروز عزیز و ارجمند و کهن‌تر نیست. نوروز پیوندگر نسل امروز با رسم و آیین، ارزش‌های استتیکی، مهر و صداقت و عنعنات نیاگان می باشد. با مناسبت عید بین المللی نوروز ساکنان محله شهر پنجکند با کارمندان خواجگی منزل کمونالی شهر پنجکند در ورزشگاه محله سوزنگران با ماندن دیگ سمنک طعام ملی قدیمه آش کوچه جشن نوروز را با تنتنه‌های رنگارنگ تجلیل نمودند. نوروز این جشن قدیم الایام که ما اینو جشن میگیریم، این جشن خرد تاجیک است که از همه باقی مانده به فرارسی فصل بهار. چقدر که فرمودم شاهنامه گواه است که ما نسل کیانه ایم. شاهنامه گواه است که ما تاج به سریم. چی آرزو داری؟ ما آرزو دارم که همین اینجا امانه شده، آسمان هم وقت صاف باشد و همین مردم آسوده زندگی کنم. فصل بهار آمد، بهاری خورم. در تاجیکستانی همشون هم بارگود میکنیم. برای همشون عمر دراز، رزق فراز، خوشی های زندگی تمنا داریم. الهیم همیشه هر زمان نوروز باشه. ما باشندگان محله سوزنگران امروز خیلی شاد و ممنون هستیم از دستگیری پرزیدنت کشورمون امام علی رحمان. خرسند و ممنون هستیم که جشن نوروز جشن بین المللی گشت سال 2010 با اقدام آن شخص امروز همه باشندگان محله ما که در اینجا 3000 نفر استقامت دارند، از اینها 9 نفرشون لوچان معروفند. ما خرسند هستیم و با تیاری خوب آمدیم. من اینجا همه خرسند و شاد هستیم. بهار نو برای همه باشندگان شهر مبارک باشد. در تمام جمهوری، در تمام دولت ها که عید نوروز خجابت رو جشن میگیرن، من شخصا از نام خودم، از نام محله شادیانه که ما امروز با همین زنهای محله شادیانه عید رو جشن میگیریم، عید نوروز رو همه تاجیکان رو تبریک و تهنیت گفته به آنها تمام خوشی های دنیا رو تمنا میکنم. الهی خداوند کریم زمانه تین شود و با سال آینده ما عید نوروز رو جشن میگیریم. به دیار همیشه سبز تاجیکان قدوم بهار می رسد. ما مطمئن بودیم که این زمستان و سردی ها گذران است. پشت تیرزه فصل دی بهار سبز
اندر سبز را انتظار بودیم و شکرانه میکنیم که به بهار نو رسیدیم. بهار به خزان تاجیکستان را تماشا کن، شکوه ملک و خلق و باغ و بستان را تماشا کن. به دارایی و زیبایی زمین چون بهشتم بین، سراسر دشت و وادی و کوهستان را تماشا کن. با تشبث و دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت کشورمون محترم امام علی رحمان، جشن نوروز از نو احیا شده، همچون جشن بین المللی اعلان کرده شد. خلق بغیر از اون که در تاجیکستان ما این جشن نوروز را جشن میگیریم، بیرون از خارج نیز در خارجه نیز همه این جشن را جشن میگیرند و این جشن اجدادی بوده، برابرشوی شب و روز را افاده میکند و در این روز پیش از جشن نوروز همه برای تازه و آزاده کردن خانه ها گرد و اطراف ها گلشنانی سعی و کوشش میکنند. دهقانان برای کشت کار میان میبندند و همه برای گذراندن جشن نوروزی خورد تا کلان تیاری میبیند. من همه مردم کشور تاجیکستان عزیزم را با جشن نوروز عجم تبریک و مبارکباد کرده، با آنها تنیسیت خاطر جمع، دولت‌های پیری، آسمان و صاف و تینجی و خاطر جمعی را در دولتمان همه وقت خواهانم. بگذار همه وقت خلق ما آسوده و تینج باشد و ما هر سال همین طور جشن نوروز را پیشواز گیریم. من امروز با یک روز نوروزی، با یک روز خرسندی که اهل 19 محله سرجمانه عید نوروز برپا کردم. از آن جمله منم به قطار اینها کوشش شده از حساب محله، یعنی حساب محله رودکی یک دیگ سومنک گذاشتیم که ما میخوایم که این سومنک خوشبختی ها بیارد، خوشی ها بیارد. من امروز چهل هم خنده کودک است، هم سرود هست، هم نوازی دایره هست. مادرها اشک چشماشون فقط به شادی ها ریزد. خواهان آن را دارم و در آخر گفتنی هستم که هر روزتان نوروز باد، نوروزتان خوشروز باد. بگذار روزی همه همین سال 2024 خانه همه به خوشبختی ها بیارد و از فرصت مناسب استفاده بردم. خواهش و التماس میکنم که منم سابق خدمتچی دولتی می باشم، دامکان بودم، رئیس محله بودم و بچه ها با خواهش خودشون می رفتن به صف قوه های مسلح و میخوام که پدر و مادر فرزندان خود را رهسپار کنم و آنها خدمت مادر وطن را به جا بیارن. ما مادران را کی حزم میکند؟ وطن را کی حزم میکند؟ البته فرزند. این فرزندان مادران تاجیک هستند که در همه جا ما با فرزندان خود میفخریم. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان خوشروز باد. سوملک این برای سلامتی جدا فایده کلان دارد. بینید از سبزیدن گندم سوملک میسازن. این چه معنا دارد؟ معنا دارد که این سلامتی بسیار فایده ناز دارد. من از نام هم خودم، از نام اهل همین گذری زرداروزا همه شما را با عید نوروز تبریک میکنم. نه اینکه یک و تمام تاجیکستان، تمام بیرون از خارجه که به همین عید نوروز میگذرونم، به همین همانها سلامتی، عمر دراز، رزق فراز، تمام خوشی زندگی آرزو میکنم. بگذار همه وقت سلامت باشیم. من نوروزم که در خود پیام آفرینش طبیعت، زمین و زمان و انسان و جهان را آوردم. چون ره به همه جهان کشیدم امروز،
با فاتحه صدا رسیدم امروز، در چهره افروخته پیر و جوان من چهره خویش را بدیدم امروز. این کشوری مهر است و برادرخواه است، زیب و هنرش نازشی هر سیاح است. سرچشمه 10 ساله آب از اینجاست یا از دل پیشوای دل آگاه است. نوروز شمایم و خزان نیست مرا، جز نامه وحدت ارمغان نیست مرا. صد شکر وطن گویم و استقلالش حرفی دیگر ورد زبان نیست مرا. خوش آمدی نوروز، خدومت خجسته باد. امروز با تشبث مقامات اجرایی محلی حاکمیت شهر پنجکن تنتنه‌های نوروزی ادامه دارد و ما امروز با خواجگی منزل کمونالی با 19 رئیسای محلی شهر اهل شده سمانک نوروزی گذاشتیم که تا به خاندان هر یکی پنجکنی‌های ما صلح باشد، امانی باشد، تازگی باشد، خرسندی باشد و من از نام خودم اهل شهروندای محله‌های شهر و مردم شهر پنجکن را تبریک و تهنیت میگویم. برایشان سلامتی، تن صحتی، خانوادگی آرزو دارم. بسیار ممنونم که در این بگاه پرفیض اشتراک دارم. همه شما را خرد و کلان به مناسبت روز نوروزی تبریک و مبارکباد میگویم. همیشه مثل بهار خرم سبز و خرم باشید، در زندگی سربلند باشید، کمبودی و نارساگی ها نباشد، در حیاتتان مثبت عمل و نیک کرده باشید، نامتان با نام نیکی در حیات بماند. برای همه شما چند سطر شاعر را ورد زبان میکنم. چمن ز سبزه خط برخ جمیل کشید، به باغ سرو روان قامت طویل کشید، برنگ و بوش بیاراست بوستان خود را، به گوشه های گلستان بنفشه نیل کشید. بوتان آذری برون جستن از بوتکده ها، که لاله به دشت آتش خلیل کشید. بهشت شد چمن و خوش کسی که با خوبان، شراب در این بهشت چو سلسبیل کشید. نوروزتان مبارک باشد. امروز ها ما شکر تاجیکستان عزیزمان، شکر وحدت ملتمان، شکر اساسگزار صلح وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان میکنیم، چون که همه وقت برای ما هموطنان خود تاجیکستان خود سهمگزار هستند و دستگیری خواهند کرد. امروز که ما با اقدام رئیس شهرمان عید نوروز را به این محله جشن گرفته ایستاده ایم، همه همشهریان، همه تاجیکستانیان عزیز را مبارکباد گفته پیش از همه برای اینا خانه آباد را خواهانم. بخندد لاله بر صحرا بسان چهره لیلا، بگرید ابر در گردون بسان دیده مجنون. همین را گفتنی هستم که رئیس شهرمان محترم عبدالخالق خالقزاده به نهایت هنرمندان کدبانوها را دستگیری میکنند و اینچنین سال روان به خانه هنرمندان سابقه دار رفته از کار و فعالیت آنها برخوردار شدند. مینه‌داری خودم و تمام کل هنرمندان را میرسانم.
تمامی خسته را زیروز برکو طبیعت جشن شاهنشاهی دارد تمامی اهل عالم را خبر کن رفیقان در صباح فصل نوروز چو گل شد از رخ گل خنده آمیز در ایامی که شامش صبح رنگ است شبش چون روز و روزش عالم افروز بهار آمد گلی سبزن قطار آمد و دقیقا وقتی کار آمد بهاری لاله‌زار آمد نوروزی نوبهارم گل در میان میخوار است غنچه دهان گشاده بلبل چی بیقرار است نوروز شد و لاله رنگ برآمد بلبل به تماشا و دف و چنگ برآمد مرغان هوا جمله بکردم پرواز مرغ دل من از قفس تنگ برآمد نوروزی دیار آمد پیغامی بهار آمد در موسمی کار آمد نوروز مبارک باد نوروز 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 مبارک باد همزه بی چمن نوروز همزه بی وطن نوروز در دشت و دمن نوروز نوروز مبارک باد نوروز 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 مبارک باد همه را شاد کنند آفریده خاص و ملک خانه نوروزی و در کاسه مردم پریشان همه شب مردمی با شاد و غزل خاص و ملک خانه نوروزی و در کاسه مردم پریشان همه شب مردمی با شاد و غزل خاص و ملک خنده باغ بهاران سمنر سرکشی دانه باران سمنر خنده باغ بهاران سمنر سرکشی دانه باران سمنر ما باشندگان محله لبی چشمه که محله ما هم قدیمترین محله می باشد امروز سرجم آمدیم که نوروزی خجسته را پیشواز گیریم من در سیمای محله های خودم تمامی باشندگان شهر پنجکند را از صمیم دل با نوروز تبریک میکنم الها نوروزهای آینده هم همین خیلی خوشروی و زیبا گذرد مردمی ما مردمی اوریایی می باشند و نوروز که امروز جهانی گشته است نوروز رو دائما همه خیلی خوشروی همه خیلی زیبا می گذرانند الها در خاندان همه آنها صلح باشد الها در خانه همه آنها نان باشد سیری و پوری باشد دائما در جهان در تاجیکستان آفتابی ما صلح باشد من امروز ما در این عرفه جشن نوروزی جمع آمدیم که همه یک جایه نوروزی رو گذرانیم من دیکوی سمنک در این نوروزی آشی پلو آشی کوچه حملوی تر من همه ناز و نعمت در سر دسترخوان ها هست الها دهقانا کاراشان پرفیض شود با برار شود اساسگذار صلح و وحدتمون من تنجی آسودگی کردم همه خیلی همه وقت خوشبخت باشه حاکمان ما خدا نگاه دارد الهیم و کوبی عالم قطار کوبی عالم من نگاه دارد و قطارش همه هم نگاه دارد الهیم سنبولکای به خاصیت شود الهو به سال نوی دیگر رسیم همامایو زیاد شویم و کم نشویم یگام کس در نماند مسافرکای مهاجرای نگاه دارد همه وقت نوروزی همه مبارک بود الهیم همه وقت نوروزای همه خیلی نقش شده گذرد خداوند نوروز به خاصیت شود نوروز خورفیض و برکت شود خداوند همه جمله کلمه در اینجا هستند ساز ما خدا نگاه دارد خداوند جناب عالی که به همه غمخوری کردند رئیس شهر که غمخوری کردند همه شما رحمت این روز عید نوروز عید با خاصیت شد
همه همه تا با سال آینده روز نوروز خدا رسانه هم ما تازه سال سلمان دیگه دارد الهی میان کم و کم بودی دنیا نشد. رئیس شهر پنجکین محترم عبدالخالق خالقزاده و هیئت همراهانش از نوروزگاه محله های شهر پنجکین دیدن نموده آنها را با نوروز عالم‌افروز صمیمانه تبریک و مبارکباد نمود. امروز بهار آمد، با خنده نگار آمد و از پی کار آمد. نوروزی مبارک باد، فیروزی مبارک باد. Sumana
Sancak sadam girdi sari